توبه نکردیم رمضان می رود. توبه نکردیم رمضان می رود. وقتی گران از کفمان می رود. این دهه آخر و شبهای قدر همچون نفس از تن و جان می رود. وای نبخشیده مرا پر کشید، وای نبخشیده مرا پر کشید، همچو یک مرغ پران می رود. آه صد افسوس که این ماه خوب زود ز پیش همگان می رود. قدر ندانسته شبی قدر نیز از کف هر پیر و جوان می رود. دل نشده پاک هنوز از گناه، این رمضان است دوان می رود. بار الها نظر کرده بخش، وقتی خوشی تیره دلان می رود. آه کجا عمر بلندی که باز دیده شود جانبی آن می رود. دوستان عزیز، شما را با فرارسی عید سعید فطر از صمیم قلب مبارکباد گفته از درگاه خداوند تعالی به شما ایمان کامل، صحتی و سلامتی، روزگار آسوده، رزق فراوان، همنشینان برابر به جان و تمام خوشی های زندگی را تمنا می نمایم. عیدتان مبارک باشد. ماه عفو بخشش رحمان کجا هستی؟